ولا تموتن، نمیرید. میگه میشه نمرد، همه میمیرن. خداوند مرگو بر کل مخلوقات نوشته. همه چیز در این دنیا فناپذیره مگر ذات اقدس رب العزت و الجلال. پس نمیشه که نمرد، در اختیار ما نیست، اما میشه نمرد. سعدیا مرد نکونام نمیرد هرگز، مرد آن است که نامش به نیکویی نبرند. میدونی در فرهنگ دینی چه کسی مرده است؟ کسی که تقوای خدا نداشته باشد، کسی که ایمان به ذات اقدس الهی نداشته باشد، کسی که ایمان به روز قیامت نداشته باشد، کسی که دست خالی باشد، کسی که ساعتهای عمر سپری بشود یک جمله مفید برای خوب زیستن و خوب زندگی کردن فرا نگیرد.